الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر في شأن حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله ذوالجلال و خداوند متعال را شاکر و سپاسگزاریم که در این روز بسیار خجسته و مبارک در این مکان مقدس من و شما را سلامتی و حیات و زندگی بخشید و همچنین توفیق داد تا در این لحظات بسیار پربرکت که رحمت‌های الهی نازل می شوند در مصلی برای ادای نماز جمعه حاضر بشویم. دعا بفرمایید که رب العالمین از لطف و کرم خودش این آمدن و نشستن من و شما را و طاعت من و شما را قبول بفرماید و از کوتاهی‌های ما درگذر بفرماید. انه علی کل شیء قدیر و بالاجابة جدیر. سروران گرامی، هیچ انسان عاقلی نیست که خواهان خوشبختی و سعادت نباشد. هر کسی که در این دنیا زندگی می کند دوست دارد حتما رستگار باشد، خوشبخت باشد، کامیاب باشد، سعادتمند باشد. خوشبختی و سعادت سروران گرامی یعنی هیچ غمی و هیچ مشکلی متوجه انسان نشود. خوشبختی و سعادت یعنی اینکه انسان آرام باشد، راحت باشد، آرامش داشته باشد و مسلماً رب العالمین که خالق من و شما هست، خالق تمام خوشبختی ها و کامیابی ها و سعادت ها هست، بیشک او از همه بیشتر میداند و بهتر میداند که خوشبختی واقعی چیست و چگونه می شود به این خوشبختی دست پیدا کرد. راه رسیدن به این خوشبختی چی است؟ سروران گرامی، من و شما بسیار بسیار خوش نصیب هستیم که با الله تعالی آشنا هستیم. من و شما بسیار بسیار خوش قسمت هستیم که به رب العالمین باور داریم، به الله رب العزت باور داریم، ایمان داریم، عقیده داریم
و این نعمت بسیار بزرگی است که نصیب اهل اسلام و اهل ایمان شده است. الله سبحانه و تعالی خوشبختی و سعادت را برای بشریت بیان کرده است. اصلا انسان را رب العالمین خلق کرده است تا او را خوشبخت کند. از خلقت انسان به رب العالمین هیچ سودی نمی رسد و الله تبارک و تعالی نیازی ندارد به سود و نفعی از جانب مخلوق عاجز. من نکردم خلق تا سودی کنم بلکه تا بر بندگان جودی کنم. الله سبحانه و تعالی دو تا اسباب بسیار بزرگ برای بیان مسیر خوشبختی انسان برای انسانیت فراهم کرده است. دو تا راهی که ما به وسیله اونها می توانیم دریابیم که خوشبختی چی است و راه رسیدن به این خوشبختی چی است. دو تا چیز است. هم ما باید بدانیم خوشبختی چی است و هم باید بدانیم که راه رسیدن به این خوشبختی چی است. بسیاری از فیلسوفان و بسیاری از آرمانگرایان در طول تاریخ آمدند و تصویری از مدینه فاضله کشیدند. گفتند شهری که اونجا هیچ کسی به کسی ظلم نکند، هیچ کسی آزاری به کسی نرساند، همه خوشبخت و خوب باشند. اما راهی که به این مدینه فاضله میرساند این راه را اونها نتوانستند ترسیم بکنند. و خوشبختی هم که اونها معرفی کردند، انسانها با عقل خودشون معرفی کردند، یک خوشبختی محدود و یک خوشبختی فانی و یک خوشبختی بسیار بسیار سطح پایین به اندازه فهم همون خود انسان بوده است. اما رب العالمین دو تا سرمایه بزرگ برای بشریت ارزانی داشت تا از اون طریق هم خوشبختی را بشناسند و هم راه رسیدن به خوشبختی را بدانند. اون یکی قرآن کریم کتاب الله است و دیگری نبی کریم صلی الله علیه و سلم و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است و حدیث آن حضرت و گفتار گوهربار رسول الله صلی الله علیه و سلم است که به من و شما راه خوشبختی را نشان میدهد. و الحمدلله من و شما به هر دوتا اینها ایمان داریم. اعتقاد به توحید و یگانگی الله اولین اصل از اصول دین من و شما هست و اعتقاد به نبوت و رسالت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دومین اصل از اصول دین من و شما است که بدون اون ما مسلمان حساب نمی شویم. در قرآن کریم که خودش کتاب راهنمایی و هدایت است و کتاب موعظه و پند است و رحمت است از جانب الله تبارک و تعالی، راههای خوشبختی را الله تبارک و تعالی برای ما در این کلام خودش ترسیم می‌فرماید. این کلامی که منسوب به الله است، این کلامی که صفت الله است، این کلامی که جاویدان است. قرآن کریم سروران گرامی راه را در میان تمام تاریکی ها و در میان تمام کج راه ها به ما نشان میدهد. ما چقدر خوشبختیم که قرآن را داریم سروران گرامی و چقدر خوشبختیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم را داریم و در این میان تاریکی های قرن 21 سروران گرامی و در میان گمراهی های بسیار زیادی که از هر سو ما را به سوی خودشون دعوت میدهند، ما راه خوشبختی را از قرآن در پرتوی قرآن کریم و در پرتوی احادیث نبی کریم صلی الله علیه و سلم ما در میابیم.
صحابه رضی الله عنهم اجمعین، صحابه کرام کسانی بودند که اعتماد کردند به رب العالمین و به این دو تا سرمایه‌ای که خداوند برای اونها فرستاده بود و اونها خوشبخت دنیا و آخرت شدند. اونها به مرتبه‌ای رسیدند که در همین دنیا بزرگترین نعمتی که به اهل بهشت داده می شود را رب العالمین به اونها تقدیم فرمود، به اونها ارزانی فرمود. لقد رضی الله عن المؤمنین رضی الله عنهم و رضوا عنه. نصیب صحابه رضی الله عنهم اجمعین شد و ما به زبان ما جاری می شود اسم صحابه را می گیریم، رضی الله عنهم می گوییم. الله از اونها راضی شده است. چرا الله از اونها راضی شده است؟ چون این دوتا منبع خوشبختی را اونها به جان گرفتن، اونها در دل قرار دادن، بهش باور داشتن، سروران گرامی ایمان داشتن و در پرتوی اونها زندگی کردند. و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند من از این دنیا می روم و بعد از خودم دو تا سرمایه نجات و خوشبختی را برای شما می گذارم و می روم. انی تارک فیکم امرین ما ان تمسکتم بهما لن تضلوا ابدا. من دو چیز را در میان شما می گذارم و می روم تا زمانی که شما به این دوتا سرمایه تمسک بجویید و چنگ بزنید شما هرگز گمراه نمی شوید، از راه خوشبختی به بیراهه نمی روید. اون دوتا سرمایه چی هستند؟ سروران گرامی فرمودند رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کتاب الله و سنتی. کتاب الله، کلام الله و سنت و روش زندگی من یک چند تا آیه پایانی سوره مبارکه اعلا را خدمت شما تلاوت کردم و میخواهم ترجمه و کمی تشریح اون را بیان بکنم در این چند دقیقه. خوب توجه بفرمایید سروران گرامی که الله تعالی در این آیات سوره مبارکه اعلا خوشبختی را و فلاح و رستگاری را برای ما ترسیم میکند. الله تعالی می فرماید که قد افلح من تزکا. قد افلح، علما این را برای تحقیق و برای تأکید بیان می کنند، یعنی به خدا قسم که رستگار شد، خوشبخت شد، کامیاب شد. و این تأیید الله هست و این بیان الله هست و این کلام الله هست که قد افلح، به تحقیق که او رستگار شد. چه کسی؟ فرمودند که من تزکا، کسی که پاک شد، کسی که تزکیه شد. قد افلح من تزکا، او پاک شد، او رستگار می شود. و در جای دیگر همچنین الله می فرماید قد افلح من زکاها، هر کسی که نفس خودش را تزکیه کرد او رستگار می شود. از بیماری هایی که در این نفس و در این قلب وجود دارد، در درون و باطن انسان وجود دارد، اگر او پاک شد او رستگار می شود. سروران گرامی انسانهای خوشبخت و انسانهای خوشنصیب حواسشون هست که در درون اونها چی می گذرد، در دل اونها چی می گذرد، چه اخلاقی دارند، چه رفتاری دارند، در درون من چی است، چقدر رذائل وجود دارد، چه کار بکنم که از این رذائل پاک بشوم، چقدر فضائل وجود دارد، چه کار کنم که این فضائل در درون من رشد بکنن و من به یک چیزی قانع نشوم، تقوای من افزوده بشود، اخلاص من افزوده بشود، ایثار من افزوده بشود، اخلاق نیکو، صداقت در وجود من بیاید. و این اخلاقی که باعث نجات من می شود در درون من افزایش پیدا بکنن و رشد و ترقی پیدا بکنن و از اون مریضی هایی که و مفاسدی که مرا از درون از بین می برن از اونها خودم را پاک بکنم. این تزکیه است سروران گرامی. تزکیه یعنی پاک شدن از رذائل و مزین شدن به فضائل. سروران گرامی هر کسی که این معیار قرآن است سروران گرامی، این ملاک و میزان و ترازوی رب العالمین است، هر کسی که تزکیه بشود نزد الله بیشتر
قرب دارد، بیشتر درجه دارد، ولو اینکه در دنیا کسی او را نشناسد، ولو اینکه او را تعریف نکنند، ولو اینکه مردم از او بیخبر باشند. سروران گرامی، کسی که از درون پاک شده باشد او در جامعه مفید می شود. کسی که از درون پاک شده باشد، از تکبر پاک شده باشد، از غرور پاک شده باشد، از خود بزرگ بینی پاک شده باشد، از مسخره و از تمام رذائلی که انسان را وادار به دروغ، وادار به غیبت، وادار به گناه می کند، از این رذائل پاک شده باشد، او انسان نزد الله تبارک و تعالی انسان خوشبختی است. او برای خودش هم مفید است، او برای جامعه هم مفید است. او اگر به پستی برسد سروران گرامی، اگر به منصبی برسد، او ظلم نمی کند، او تکبر نمی کند، او حق مردم را زیر پا نمی گذارد. سروران گرامی، بزرگترین مشکل در پرتو قرآن این را می گوییم سروران گرامی و حاضریم که قسم بخوریم بر روی این جمله. بزرگترین مشکل بشریت مفاسد اخلاقی و باطنی و قلبی انسان ها هست. اون کسانی که در دنیا ایمان ندارن، اون کسانی که به خدا و آخرت اعتقادی ندارن، اون کسانی که در درون اونها تکبر است، ظلم است، غرور است، حب شهوات است، حب دنیا است، حب منصب است، یک سر میخواهند بر بقیه بزرگ باشند، تکبر داشته باشند. اونها اگر به جایی، به پستی، به مقامی میرسن سروران گرامی، اونها ظلم میکنن، اونها تکبر میکنن، اونها طغیان میکنن. الله تبارک و تعالی میفرماید که ان الانسان لیطغی ان رآه استغنا. وقتی که انسان احساس استغنا میکند، احساس بی‌نیازی از الله میکند، عبادت نمیکند، خودش را نزد خداوند عزوجل به خضوع و خشوع و فروتنی و عبادت و تعظیم وادار نمیکند، خودش را تزکیه نمی کند، این طغیان می کند. در مورد نمرود الله تعالی می فرماید که الم تر الی الذی حاج ابراهیم فی ربه ان آتاه الله الملک. ای محمد صلی الله علیه و سلم، ای مخاطب قرآن، مگر تو ندیدی، خبر نشدی اون کسی را که با ابراهیم شروع کرد به مناظره در مورد خدای ابراهیم؟ گفت که اگر خدای تو زنده می کند و می کشد، منم زنده می کنم و می کشم، من اعدام می کنم، من اعدامی را از اعدام بیرون می کنم و حکمش را می برم و از آزادش می کنم. نمرود این حرف را گفت. چرا؟ چون ان آتاه الله الملک، او احساس کرد که من پادشاه هستم و گمان نکرد که این پادشاهی را خدا داده است. این تکبرها و غرورها و این عدم تزکیه باعث شده است که جهان بشر تبدیل بشود به یک قتلگاهی، تبدیل بشود به یک مفسد جایی که مردمان را هر کس که زورش بیشتر می شود، هر کس که توانایی و قدرتش بیشتر می شود، هر کس که ثروتش بیشتر می شود، هر کس پست و منصب بالاتری به دست می آورد، او از این موقعیت برای تأمین شهوات خودش، برای ظلم بر بشریت، برای خوردن حق و مال مردم استفاده سوء می‌کند. سروران گرامی، راهی که برای بشر خداوند گذاشته از تزکیه باطن است. اولین راه تزکیه باطن ایمان است. قد افلح المؤمنون، کسانی که ایمان دارند اونها تزکیه میشوند. بدون ایمان امکان ندارد تمام قوانین بشر را کنار هم بگذارید، حقوق بشر و سازمان‌های حقوق بشری جهان قانون بنویسند، بدون ایمان به اون قانون عمل نخواهد شد. سروران گرامی، با زور حکومت‌ها انسان‌ها تزکیه نمی‌شوند، تربیت نمی‌شوند. سروران گرامی، با قانون‌های تند و سخت انسان‌ها تربیت نمی‌شوند، تزکیه نمی‌شوند، تقوا حاصل نمی‌شود. سروران گرامی، راه رسیدن به تقوا، راه پاک شدن تربیت است، تعلیم است، ایمان است، قرآن و سنت و سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. فرق نمی کند در رأس یک حکومت یک انسان مؤمن باشد یا یک انسان کافر باشد، خواسته باشد به زور مردم را تزکیه کند. قرآن می فرماید امکان ندارد. رسول الله صلی الله علیه و سلم این روش را نیاوردند. قد افلح من تزکا، کسی رستگار می شود در دنیا و در آخرت که او پاک بشود.
در ادامه این آیات رب العزت الله رب العالمین چند تا از این راههای تزکیه را بیان می‌فرماید. قد افلح من تزکى و ذکر اسم ربه فصلی. ذکر و یاد اسم رب خودش را می کند. کسی که تزکیه می شود همیشه در ذکر الله هست و کسی که در ذکر الله هست او تزکیه می شود. لازم و ملزوم یکدیگرند. علمای تزکیه و علمای طریقت و علمای تصوف که اهل تزکیه و احسان هستند سروران گرامی و اهل تربیت و مربیان بشریت بودند، اونها میگویند بزرگترین راه تزکیه درون ذکر الله تبارک و تعالی است. اگر ما احساس میکنیم درون ما تکبر است، ذکر الله را زیاد انجام بدهیم. اگر ما احساس میکنیم در وجود ما حب شهوات شعله‌ور است، ما ذکر الله را زیاد بکنیم. سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر. تمام اذکاری که شما عزیزان شنیده اید اینها باعث تزکیه ما می شوند. ذکر الله هم خشیت انسان در درون انسان می افزاید و هم محبت الله را در دل انسان می آورد. وقتی که محبت الله با ذکر الله در دل انسان جای می گیرد، محبت شهوات از دل انسان بیرون می شود، محبت های ناجایز از دل انسان پاک می شود، چون نور می آید سروران گرامی، چون ایمان می آید، چون عظمت الله می آید، چون خشیت الله می آید، آنگاه است که این دل پاک می شود سروران گرامی. اگر ما دل ما از خدا غافل باشد امکان ندارد که ما تزکیه بشویم سروران. اونجا جای شیطان می شود. در دلی که ذکر الله نباشد، در دلی که تلاوت قرآن نباشد، در خانه اون دل شیطان سکونت می کند و اونجا مرکز فساد می شود. اون قد شقیه می شود، اون شقی می شود و بدبخت می شود، به جای اینکه و بقیه را هم با خودش به میدان بدبختی می کشد سروران گرامی. از سروران گرامی اولین چیز فرمودند که و ذکر اسم ربه، ذکر اسم ربش را می کند. یعنی با اون رب یک ارتباطی دارد، این بنده است و او رب است و ذکر و یاد او را می کند. هرگاه گناه جلوی او میاد به یاد الله میافتد و گناه را ترک می کند. ذکر فقط ذکر زبانی نیست. علما می فرمایند آن لحظه‌ای که معامله می کنید عزیزان من، اون تاجر عزیز که در معامله می ایستد، در مغازه می آید، لحظه‌ای که می خواهد قیمت دروغین به مشتری بگوید، یاد الله می افتد و اونجا دروغ نمی گوید. اینجا است که ذکر الله او را تزکیه می کند. اون صاحب منصبی که می تواند یک امضا بکند ولی دنبال رشوت میگردد تا اون امضا را بکند، وقتی که ذکر و یاد الله در دل او باشد، اون لحظه به یاد الله میافتد و یاد الله و ایمان به الله و عظمت و خوف الله او را از گرفتن این رشوت باز می‌دارد. اون کسی که چشمش به نامحرم میافتد، اون کسی که موبایلش را باز میکند، صفحات نادرست جلوی چشمش میآید، به یاد الله وقتی میافتد سروران گرامی از گناه باز می آید و پاک می شود. ذکر الله بزرگترین مانع گناه است، به شرط اینکه ما همواره به یاد الله باشیم. و فرمودند فصلا، پس از آن نماز می خواند. نماز یکی از بزرگترین راههای تزکیه است. ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. نماز است که ما را از فحشا و از گناهانی که به اوج و بلکه بگیم به حضیض پستی میرسند و به نهایت زشتی میرسند ما را نجات میدهد و از همه منکرات و ظلم و بقیه ما را نجات میدهد. نماز را ما اگر میخواهیم تربیت شویم، تربیتگاه نماز را خداوند برای ما قرار داده است. تو بچه خودت را نمازخوان بکن، بقیه تربیتش را بسپار به مدرسه نماز. اگر ما میخواهیم تربیت بشویم، تزکیه بشویم، باید نماز را پایبندی بکنیم، با جماعت، با آداب بخوانیم، با پایبندی بخوانیم، ببینیم جامعه تزکیه میشود یا نه. و در ادامه الله تبارک و تعالی میفرماید که بل تؤثرون الحیات الدنیا، اما مانع خوشبختی شما
مانع تزکیه شما دنیا هست، ایثار دنیا، برگزیدن دنیا، ترجیح اهداف دنیایی و مادی و شهوات باعث می شود شما تزکیه نشوید. بل تؤثرون الحیات الدنیا، شما دنیا را چرا ترجیح می دهید؟ والآخرة خیر و ابقا، آخرت که بهتر است، آخرت که پایدارتر است. شما اگر خوشبختی میخواهید خوشبختی پایدار بخواهید، یار ناپایدار دوست مدار، دوستی را نشاید اینقدر دار. و بعد الله تعالی در آخر یک مهر میزند بر این فرمول تزکیه و میفرماید که ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراهیم و موسی. این تنها فرمول قرآن نیست، این تنها ضابطه خوشبختی که در قرآن بیان شده نیست، بلکه در تمام صحف و تمام کتب همین آمده است. خلاصه تمام کتاب ها این است که کسی رستگار می شود که تزکیه و پاک بشود، و کسی تزکیه و پاک می شود که به یاد الله بیفتد و از گناهان دوری بکند، به یاد الله بیفتد، ذکر الله را بکند و به یاد الله بیفتد، اوامر الهی را به جای بیاورد. از الله تبارک و تعالی می خواهیم که من و شما را در این تاریکی های مادی دنیا در پرتو نور خودش و نور ایمان و نور قرآن و سنت من و شما را در مسیر خوشبختی و سعادت و فلاح و رستگاری نگه بدارد و من و شما را از گمراهی ها و از میدان های خطرناک شهوات و شبهات نجات بدهد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم علی خیر خلق محمد و آله و صحبه.